الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام علی سیدنا محمد و آله الطیبین و صحبه المنتجبین و من تبعهم به احسان الی یوم الدین. خیلی خوش آمدید حضار محترم و همه شما. من خوش آمد عرض میکنم، مخصوصاً به میهمانان عزیز نشست وحدت اسلامی و برادرانی که از کشورهای دیگر به اینجا تشریف آوردند. تبریک عرض میکنم میلاد با سعادت حضرت نبی مکرم و رسول اعظم صلی الله علیه و آله و سلم. و همچنین ولادت با سعادت حضرت امام صادق علیه السلام رو که در سال 83 هجری اتفاق افتاده است، منطبق با روز ولادت نبی مکرم. ولادت پیغمبر اکرم در واقع شروع یک دوره جدید در زندگی بشر است. بشارتی است برای اینکه یک دوره تازه‌ای از اراده الهی و تفضلات الهی بر بشریت آغاز شد. لذا این ولادت خیلی حادثه عظیم و بزرگی است. واقعاً با زبان متعارف و معمولی نمی شود عظمت ولادت پیغمبر را توصیف کرد. خیلی حادثه بزرگی است این حادثه. با زبان هنر و شعر بعضی‌ها مطالبی گفتن، میگن که خب یک تصویری ترسیمی از این قضیه است. ولد الهدى فالکائنات ضیاء و فم الزمان تبسم و ثناء. این زبان هنر اینجوری حرف میزنه. هدایت متولد شد، سراسر وجود نورباران شد، لبهای روزگار به تبسم و ستایش گشوده شد. با اینجور تعبیرات می شود عظمت این حادثه رو تا حدودی به ذهن نزدیک کرد. حادثه مهم است.